9 ماه سال 2021 بلوگر شناخته روسیه مؤلف سلسله ویدیوهای پرتماشابین دنیونیک خاجه امیران سرداروف با نبیره پرزیدنت یکم ازبکستان مریم تلویوا ازدواج کرده بود. توی آنها در لس آنجلس دایر شد و آنها یک مدت آنجا زندگی کرده بعداً به مسکو کوچیدند چون که سرداروف خواست که به روسیه برگردد. امیران میگفت که او و مریم با والدان همسرش یگان تماس ندارند چون که به نظر میرسد که لولا کریمووا و شوهر او تیمور تلویف از انتخاب کرده دخترشان چندان خوش و راضی نیستند. ازدواج امیران و مریم همگی 8 ماه طول کشید. الکی بعد بازگشتشان به مسکو این جفت نشر عکس‌های مشترک را بس کرده هر کدام علیحده به سفر میرفتند. مریم برای مثال چند دفعه به تاشکند سفر کرده ولی بدون شوهرش. روز 4 فوریه امیران سرداروف در اینستاگرام خبر داد که او و مریم از یکدیگر جدا شدند. او به مریم برای لحظه‌های خوشی که داشتند اظهار سپاس کرد. من و ماشا جدا شدیم. متاسفانه چنین حالت‌ها هم رخ می‌دهند. تو عاقل و پر از نیرو و دلگرمی، صمیمانه آرزویت میکنم که چنین بمانی. هیچگاه غم نخور و همیشه تشبثکار باش. باوری دارم که لحظه‌های بهترین تو در پیشند. تو حتما بخت خود را خواهی یافت. سپاس به تو برای آن همه دوران زیبا. نوشته سرداروف. او سبب جدا شدنش را نگفته است ولی یک سبب میتواند مناسبت عائله میرم به ازدواج آنها باشد. طوری گفتیم امیران و میرم بعد ازدواجشان با پدر و مادر مریم یگان خیلی تماس نداشتند. مریم تلویوا نیز به امیران پاسخ داده نوشته است که او هم برای روزهای خوبی که با هم داشتند به امیران اظهار سپاس میکند. مریم تلویوا از سن 14 در امریکا زندگی میکند. او دختر خرده اسلام کریموف لولا کریمووا میباشد. در دوران حکومت پدرش لولا کریمووا نماینده ازبکستان در یونسکو بود و شوهرش تیمور تلویف توسط شرکت بزرگ سخی نظارت یک سلسله تجارت‌های بزرگ پرفایده را در آن کشور از جمله بزرگترین بازار تاشکند را در دست داشت. بعد وفات کریموف در سال 2016 و به قدرت رسیدن شفقت میرزیویف لولا کریمووا از مقام نماینده در یونسکو رفت و شوهرش نیز بسیاری از تجارت‌های خود را در ازبکستان از دست داد.